ترامپ ضرب العجل نهایی و خطرناک برای ایران سخن زد و هشدار داد که در صورت توافق نکردن تهران تمامی زیرساخت‌های حیاتی آن کشور نابود خواهد شد. در مقابل اما ایران بسته پیشنهادی و شرط‌های خود درباره پایان جنگ با آمریکا و اسرائیل را به پاکستان سپرد. همزمان حمله‌های طرف‌ها بر یکدیگر ادامه دارد و ایران موشک‌هایش را بر شهرهای بزرگ اسرائیل فرود آورد و اسرائیل نیز به حمله‌هایش در ایران ادامه داد. نماینده ایران در سازمان ملل نیز از امارات متحده عربی و عربستان سعودی خواسته تا اجازه ندهند خاکشان بر ضد ایران استفاده شود. سلام، من اسماعیل سادات هستم. برای تحلیل و پردازش روی این موضوعات دکتر سید بلال احمد فاطمی، آگاه روابط بین الملل با ماست. سلام آقای فاطمی، وقتتان بخیر. از اینجا آغاز کنیم. هشدار این بار ترامپ هم میتونه مثل قبل باشه یا باید جدی گرفتش؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و احترام بر شما و بیننده های سرویس خبری شما. ما فکر نکنم آنقدر جدی باشه، چرا که ما ایره به طوری میبینم که آیا چیزی که امریکا میگه تو چیزی مانده که اینا استعمال نکرده باشن که از او کده بدتر خواهد آمد، یا چیزی که مانده خب بم اتم است، آیا بم اتم استعمال میکنه؟ ما فکر نکنم که بم اتم استعمال کرده بتانن. تا زمانی که ایران وسایل اتمی را به دست نیاورده بود، خطر اتم بالا ایران کافی زیاد بود. اما زمانی که بعد از اعلان کره شمالی و روسیه که وسایل لازمی را که دارنده کلاگاکای اتمی است و دوربرد است که حتی آمریکا را زده میتونه، و این اطلاع را امریکایی ها به دست آوردن که ایران فعلا اسلحه را داره و ایران مذاق نمیکنه وقتی که ایران زده شه و ایران میزنه. از این بابت من فکر نکنم که امریکا از امو چیزی که میگه به او عمل کنه. یعنی اگر لحاظ زدن باشه، خب ایران امریکا به طوری زده که چیز قانونی و چیز غیر قانونی همه اعمال انجام داده. خلاف قوانین بین الدول عمل کردن، خلاف قوانین جنگ عمل کردن، مکاتب زدن، پلچکار پل زدن، منابع آب زدن، سرک زدن، شفاخانه را زدن، هیچ چیزی را نماندن. 12,000 حمله هوایی بالای ایران صورت گرفته. آیا از این کدام بدتر خواهد کردن؟ بدترش اتم است. آیا اتم استعمال کرده میتونن؟ فکر نکنم که اتم استعمال کرده بتونن. این از خاطر فشار است و دیگه است که به موجود گفته خود امریکا دسپریشن است، یعنی دست و پاچگی دونالد ترامپ است، اما چیز از دست داده. بالخصوصی دست و پاچگی و یخدار از زمانی است که وقتی که اینا در اصفهان به نام ازی که ما پیلوت نجات میتیم و آمدن تا یورانیم به دست بیارن، او را به دست آوردن نتانستن. پروگرام دیگه محلی که تحلیلگرا میگن وی بوده که اینا قوای خود در اصفهان پیاده میکردن. این تیاره کلان C-130 که کلگی میگه که تیاره C-130 برای نجات یک پیلوت چی میکنه که میره؟ واضح است که تیاره C-130 که میره در او 200-300 عسکر میباشه، او عساکر انتقال میته، او اسلحه را انتقال میته، وزن زیاد انتقال میته. باز یک دانام نرفته. AC-130J هم رفته H-130J هم رفته. این سه تیاره توربر کلان است. اینالی نشان میده که اینا قوا رو اونجا میبردن، پیاده میکردن تا داخل ایران و اعلان کنن که اینا ما رفتیم در نفس ایران در اصفهان قوای خود پیاده کردیم و اینا در این پلان ناکام ماندن. نه تنها که پلانشان بد رقم ناکام شد، 11 تیاره خود از دست دادن، عساکرشان در این بین کشته شده، پیلوتایشان کشته شده، انواع مختلف تیارهای خود از دست دادن که در او تیاره هلیکوپتر MS-6 از دست دادن، بلک هاک از دست دادن، تیاره F-15 از دست دادن، تیاره توربر نظامی C-130 را، H-130J را و همچنان AC-130J را، اینا را کلگی از دست دادن و به طوری از دست دادن که خود امریکایی چنان نیره زد که ذراتش نمانه تا به دست ایران نفته. و اینا میگن که ایران نیره نزده. اگه ایران و میگن که خودش تصادم کرده، اگه تصادم میکرد خود 2 تا تصادم میکرد، 3 تا، معلوم است که ایران نیره زده. و این نشان میده که ایران اسلحه دفاع هوایی تازه به دست آورده.
چیزی را که دونالد ترامپ میگفت که ما او را از بین بردیم. یعنی یکی از پرس کانفرانس هایی که دیروز با دونالد ترامپ صورت گرفت، در اونجا مستقیما یک ژورنالیست برش گفت که ادعا میشه که تو وزن توازن ذهنی از دست دادی و تو نیاز به علاج داری. رو به روی به دونالد ترامپ گفت تو نیاز به علاج داری. گفت که نه، من نیاز به علاج ندارم، من میفهم که من چی میکنم. بنان او را به حالت بردن، حالی که او به حالت جنون نزدیک شدگی است. پلانش داره ناکام شده میره، هرچی که از هر طرف تلاش میکنه که ایران بالای میز بیاره، ایران بالای میز نمیه. دور اولی که پاکستان خیزک و جسک میزد که اینا را بالای میز بیاره، او ناکام شد. دور دوم شروع کردن که دو ترکیه و مصر و سعودی و بر علاوه خود چیزام فعال است روسیه، چرا که دونالد ترامپ با پوتین هم صحبت کرده در این مورد و پوتین با پزشکیان صحبت کرده، سرگئی لاوروف با عراقچی صحبت کرده و فشار زیاد آوردن، طوری که پوتین برای پزشکیان گفته که موقفتان کمی نرم کنین، سختگیری نکنین تا یک راه باز شود برای مفاهمه و مذاکره. و ایران میگه که موقف مسخ نیست، بالای ما حمله صورت گرفته، شرایطش است که باید قیمت غرامات جنگی باید پرداخته شود. تنگی هرمز تا زمان بازگشایی نمیشه، رها نمیکنیم تا شرایط ما پذیرفته نشه. دیگه ای است که بعد از چیز از هم کنترل هرمز ایران در دست خود میخواد. قیمتی که در اونجا پرداخت میشه میگه که قیمتی خود بود که برای آبادانی دوباره ایران باید مصرف شود، چرا ایران اگه خراب شده نه تنها که اسرائیل و آمریکا مجرمی از او هستند که باید غرامات بدن، بلکه کشورهای عربی هم در این جرم شریک هستند، چرا پایگاه های آمریکایی اونجا بود و بالای ایران از اونجا حمله صورت گرفته. بنان ایران خواسته های شمی است که بعد از جنگ امریکا در منطقه باید نباشه، کشورها را باید خلیج فارس باید ترک بگویه، کشورهای عربی باید پایگاه های امریکا را ختم کنن، اینا باید قیمت جنگ بپردازن، در مسائل داخلی ایران باید مداخله نکنن و فکر میکنن که مسئله اتم و یورانیم هم بعد از این کدام او ارزش را نداره و ممکن که در دوران ایران به یک اسلحه اتمی هم دست بیابه تا بتانه که چرا یک زمان است قیمتی بزرگ را براش پرداخت کرد، افرادش کشته شد، شهرهایش از بین رفت، کشور ضربات سنگین ورداشت. بنا قیمت از او را باید به دست بیاره و این همی است که ممکن ایران به او طرف بره، چرا که اشاره را کشورهای نزدیک مثل روسیه و چین میته که ایران امکان داره به او بره و این کشورها به او همکاری کردن. آقای فاطمی، به نظر شما این بسته پیشنهادی که از سوی ایران مطرح شده و در اینجا پای پاکستان هم دخیل است، آیا این بر امریکا قابل قبول خواهد بود یا خیر؟ و همچنان میخوایم که اگه چاره به نقش پاکستان هم داشته باشیم؟ خب در نقش پاکستان با شما معلوم است که خود نظام پاکستان نقش نداره، نه صدر اعظمش نقش داره، نه وزیر خارجش. این کار عاصم منیر داره به پیش میبره. کسی که این وظیفهش نیست، کسی که دی باید این کار نکنه، با همه دیده داری داره این کار میکنه. عاصم منیر با جی دی ونس صحبت کرده، با معاون رئیس جمهور امریکا با ویتکاف صحبت کرده، با عباس عراقچی صحبت کرده در این مورد و همچنان با ترکیه، مصر و سعودی صورت گرفته. کشورهای مصر و سعودی اینا با عباس عراقچی صحبت کردن، در عین حال با ویتکاف صورت گرفته. خود پوتین با پزشکیان صحبت کرده، سرگئی لاوروف با عراقچی صحبت کرده تا موضوع را به یک طرف بیارن. بر ایران امی گفته شده که کمی موقف خود نرم کنه، چرا که ایران حاضر نیست با مذاکرات و همین چیزی است که باعث سردرد برای امریکا شده، چرا اسرائیل کاملا از بین رفته، چیزی برش نمانده، میزایل دفاع هوایی خود کاملا از دست داده، هیچ نوع دفاع هوایی نداره. از همین بابت اینا از پولند خواستن تا پیتریوت و تادی که در پولند برای دفاع پولند به مقابل روسیه نصب کرده بودن، او را گفتن که انتقال بدن به اسرائیل و پولند از او انکار کرد و گفت که ما پول از این دادیم برای دفاع ماست و این را ما به اسرائیل نمیتم. چیزی را که کره جنوبی فرزند دفاع خود داشت او را داد و همین چیز باعث آزردگی بسیاری کشورها شد که اسرائیل بر ما فوقیت داره، ما را به دامن ایران مندازی که ایران بالای ما فیر کرده بره، مثل کشورهای عربی. کویت زده شده میره، امارات متحده زده میشه به می رقم عربستان سعودی، اما وسایلی را که اونا پول داده بودن او را امریکا برد به اسرائیل داد و در اسرائیل و ایران او را از بین برد. از این بابت اینا در حالت قرار دارن که امریکا میگه که اونا حاضر هستن به مذاکرات، ایران حاضر نیست، ایران شرایط خود از ذکر کرده میره.
اما اگر ایره ببینیم موقف ایران کاملا دقیق است. ایران اگر در این مرحله باز دوباره تن بته، به شما معلوم است بسیاری تحلیلگرای جهان غربی را میگن که اگر ایران یک بار دیگه گپ امریکا رو بپذیره، ممکن امریکا ایران یک بار دیگه مصروف کنه و اسرائیل را تمویل کنه، اکمالات کنه و دوباره به جنگ آماده کنه و بگه که جنگ ما تمام نیست، باز حمله کنه. از این بابت ایران باید موقف خود قائم بگیره، به این سادگی کنه تا زمانی که امریکا شرایط ایران نپذیره، منطقه را تخلیه نکنه به ایران، چون فعلا دست بالا را گرفته، اسلحه هم داره، میزایل هم داره و بر شما معلوم است که به اساس راپور CNN اونا میگن که 60% میزایل ایران دست نخوردگی است، پهپاداش هنوز دست نخوردگی است. چرا که آنقدر پهپاد روزمره استعمال نمیکنه ایران، آنقدر که تولید میکنه، یعنی روز 500 پهپاد تولید میکنه اما روز 500 پهپاد مصرف نمیکنه. از این بابت دست ایران بالا است و دست امریکا و اسرائیل فعلا زیر افتاده و او توانایی را ندارن که در مقابل ایران استادگی کنند. دکتر سید بلال احمد فاطمی، آگاه روابط بین الملل، از حضورتان در این بخش تحلیل خبر سپاسگزار هستیم. این بود خبرهای این ساعت. وقت بر شما خوش. خدا نگهدار.